بسم الله الرحمن الرحیم. یونت فیلمبرداری و کسی نجیب دیجیتال. در این زمین و آسمان، در این دیار مرکز داستان، در این فضا، در این بهشت جاودان، در این زمان و جستجوی کاروان، و جستجوی کاروان زندگی و سوی اوج بکران زندگی در این وطن، در این زمین و آسمان، در این دیار مرکز داستان، در این فضا، در این بهشت جاودان، در این زمان و جستجوی کاروان. خموش با زنهای جنها مباد زنده امتیاز رنها یکی شوید برادران و خواهران یکی شوید برادران و خواهران یکی شوید. در این وطن، در این زمین و آسمان، در این دیار مرکز داستان، در این فضا، در این بهشت جاودان، در این زمان و جستجوی کاروان. برادران و خواهران یکی شوید. یکی شوید برادران و خواهران یکی شوید. در این وطن، در این زمین و آسمان، در این دیار مرکز داستان، در این فضا، در این بهشت جاودان، در این زمان و جستجوی کاروان. در این وطن، در این زمین و آسمان، در این دیار مرکز داستان، در این فضا، در این بهشت جاودان، در این زمان و جستجوی کاروان. در این
جستجوی کاروان، در این زمان به جستجوی کاروان. به اجازه مهمانان گرامی، جوانان بیدار، آگاه وطن، اعضای سازمان دموکراتیک جوانان، ریشسفیدان، بزرگان و خواهران عزیز، قبل از همه تشریف آوری مهمانان گرامی را به این محفل که در سوگواری 16مین سالگرد شهادت ابرمرد تاریخ کشور ما شهید دکتر نجیب الله برگزار گردیده است خوش آمدید می‌گویم و محفل خود را آغاز می‌کنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. با یورش وحشیانه یک خزان ناگهانی در سینه سازندگان فردای انسانی غنچه‌های بهاری پژمردند. آنها که به فرمان جهل از زندگی مرگ می سازند، او را که به رغم جهل از مرگ زندگی می ساخت به مرگ سپرزند. او دیگر میان ما نیست و این تراژدی قرن ماست، تراژدی زندگی است. در نخستین ساعات روز جمعه المبارک 6 میزان سال 1375 خورشیدی مطابق 27 سپتامبر 1996 میلادی، دکتر نجیب الله بنیانگذار سیاست مصالحه ملی در حالی که بالاثر کودتا در مقابل پلان صلح ملل متحد به دفتر آن مؤسسه جهانی پناهنده شده بود، توسط نیروهای سیاه و ارتجاعی منطقه و دستهای پنهان استخبارات چندین کشور به شهادت رسانیده شد. انا لله و انا الیه راجعون. آری 16 سال پیش در چنین روزی قلب داغدار امام میهن شاهد هجوم هیولای جهل و ظلمت و تداوم تسلط تاریکی ها بر گستره آن گردید و سپاه جهل فرزانه مرد دلیر و مقاوم را که سر تسلیم فرود نمی آورد به شهادت نائل گردانیدند. چه شهادت پرشکوه و ابهت‌انگیز که قهرمان صلح با چشمان باز و با آغوش گشوده به استقبال آن نشسته بود تا با نثار هستی بزرگ خود یعنی زندگی خود دیگران را از ژرفای دسایس بیگانه آگاه گرداند تا باشد اگر کردگان تاریخ چشم بصیرت یابند. چه شهادتی غرور آفرین که شهید سرافراز ملت با وجود فشارهای گوناگون من جمله فشار روانی که 4.5 سال تمام برایشان در زندان ملل متحد وارد گردیده بود، در آخرین ساعات زندگی نیز با دشخیمان و سیادلان تاریخ دست و پنجه نرم نموده و پیشکش‌های متعدد را رد نموده و با تحمل شکنجه ها تن به ذلت تاریخی نداد و ثابت کرد که برای ما موجودیت فیزیکی به هر قیمتی که باشد مطرح بحث نیست. برای ما موجودیت در تاریخ، در معنا، در جلایش اندیشه ها و در انجام تعهدات مطرح است. او سینه‌اش را سپر ننگ شکست ها ساخت و با سربلندی و پیروزمندی در برابر تاریخ چهره گشود و یک قدم هم از مواضع اصولی خویش از دفاع مشروع، دفاع از وطن، دفاع از صلح و نوامیس ملی به عقب نرفت و با نثار خون خود صفحه دفاع مستقلانه از حیثیت، آبرو، شرف و عزت مردم و تمامیت ارضی کشور از صلح و آزادی مردم را در تاریخ رنگین ساخت و قربانی آرمانهای والایش که آرمانهایش افغانستان متحد و مستقل غیر وابسته سربلند و پرغرور بود قربانی گردید و اهداف سترگی که میخواست صلح، دموکراسی و ترقی در
تحقق این اهداف جان شیرین خود را اهدا نماییم. خواهران و برادران هموطن، جهانیان و هموطنان می دانستند که مسئولیت حفظ جان شهید دکتر نجیب الله را مؤسسه محترم ملل متحد به عهده داشت، زیرا وی را به حیث پناهنده و مهمان خود پذیرفته بود. ولی تعجب ما تا هنوز باقی است که آیا نتوانستند در همچون لحظات از بروز این حادثه جلوگیری نمایند و یا نخواستند؟ جواب باید داده شود از جانب دفتر ملل متحد که نتوانستند از جلوگیری کنند از حادثه و یا نخواستند. به هر حال عکس العمل همان وقت و تصامیم بعدی آن سازمان جهانی را در حالی که با قدردانی یاد میکنیم آرزومندیم به خاطر حفظ پرستیژ آن مؤسسه جهانی کم از کم به این سوال هموطنان طرفدار صلح و مصالحه در افغانستان پاسخ داده شود که چه کسی و یا چه کسانی به انجام جنایت ضد انسانی و ضد اعلامیه حقوق بشر میتواند سهیم باشد. اگر به دموکراسی واقعا معتقد باشیم باید مردانه اعتراف نماییم که شهید نجیب الله نه تنها قهرمانان افغانستان است، بلکه آن مرد بزرگ یک قهرمان جهانی نیز است، زیرا بنیادگرایان القاعده و جنایتکاران نظامی منطقه با مجرد ورود به اصطلاح فاتحانه به شهر کابل نخستین دشمن خود دکتر نجیب الله را تشخیص داده بودند. اگر چنان نیست چرا وی را به شهادت رساندند؟ دکتر نجیب الله برای افغانستان و افغانها چی میخواست؟ فقط صلح و پایان جنگ. در بیانیه تاریخیشان که به تاریخ 3 میزان 1370 خورشیدی با مردم داشت ارائه کرده بودند چنین گفته بود: اگر شما دقیق ملتفت شده باشید شخصیت‌های سیاسی و اجتماعی و یا تنظیم‌ها و گروه‌های سیاسی داخل و خارج کشور همه وقت صحبت می‌کنند میگویند مبتنی بر اراده مردم افغانستان، متکی بر اراده مردم افغانستان. این یک جمله عام است. دوستان محترم، بیایید که با آن محتوای مشخص و عملی بدهیم. اراده مردم افغانستان در شرایط کنونی چی می‌خواهد؟ من فکر میکنم مبرمترین نیاز مردم افغانستان در شرایط کنونی تأمین صلح و وفاق ملی است. بدین ترتیب اگر سوال مصالحه را مطرح ساختیم این خواست مبرم مردم افغانستان است. از هر کسی بپرسی که جنگ میخواهی در افغانستان یا صلح، همه میگویند صلح میخواهی. پس اراده مردم افغانستان صلح است. با صراحت میگویم اگر دولت برای حفظ انحصاری قدرت مبارزه می کند و یا اگر مخالفین برای کسب انحصاری قدرت مبارزه می کنند، هر دو محکومند، زیرا منافع مردم افغانستان و سرنوشت مردم آن بالاتر از منفعت‌های شخصی، گروهی، سیاسی، حزبی، تنظیمی، قومی، خویشاوندی، ایدئولوژی و غیره می باشد. اگر بخواهیم یا نخواهیم این حقیقت مسلم است. چنین بود عقیده و ایمان رهبر شهید ما. صلح و مصالحه نیاز اساسی جامعه ما است، اما با تأسف که جامعه جهانی بجای آن که از دانش، تجارب و فراورده های کادرهایی که در طرح و گسترش این اندیشه انسانی جد و جهد و تلاش نمودند کار بگیرد، آنهایی را که با این سیاست ملی و وطن پرستانه مخالفت داشتند و در ناکامسازی پروسه صلح و مشی مصالحه ملی و پلان صلح ملل متحد دست داشتند، از آنهایی که جنگ را بر صلح ترجیح دادند حال در کار تأمین صلح در افغانستان استفاده می‌نمایند که تعجب برانگیز است. به هر حال تن دادن به شهادت در راه صلح و مصالحه و تن ندادن به ذلت و خواری و وطن فروشی حکمت بزرگی را در خود نهفته دارد و این حرکت از اعماق تاریخ جنگ ها در جهان مایه می‌گیرد، زیرا هیچگاه هیچ یکی از طرف‌های درگیر در جنگ برنده نخواهد بود
در گذشته نیز چنین بوده است، چنانچه امروز جهان شاهد صحت این درسنامه تاریخ است. بر این بنیاد ما یک بار دیگر به هموطنان و جهانیان مراجعه می کنیم و تأکید می ورزیم که اگر می خواهیم تمدن بشری را به توده های خاکستر مبدل نسازیم، باید آگاه باشیم که تکیه بر صلح و مصالحه در سطوح ملی و جهانی یگانه وریانت بی‌بدیل است که هیچگاه ندامت به بار نمی آورد. چیز غیر از آن هر امپراتوری بزرگ جهان را به زانو در آورده و بر فراز پایتخت‌های چنان امپراتوری‌های پیچیده در کفن انانیت تاریخ بشری آتش سوزی بزرگ چون آتش سوزی شهرهای غزنه و روم بارها به تماشا گذاشته شده است. از این رو ما به صلح و مصالحه تاکید می‌ورزیم که رهبر شهید ما میگفت عمده‌ترین وظیفه ما این است که صلح را که اولین حق بشری است و مردم ستم دیده افغانستان برگردانیم. حقا که مردم افغانستان مستحق صلحند و نباید جنگ‌ها دیگر به درازا بکشند و مردم افغانستان برای اهداف بیگانگان بیشتر از این قربانی بدهند. آرمان شهید نجیب الله صلح برای افغانستان و منطقه بود و باید این آرزوی بزرگ انسانی جامعه عمل بپوشد. تاریخ همچو پنجه نقاش چیره دست تصویر صادقانه از ما کشیده است. حال از محترم قاری ربانی هوتک تقاضا میکنیم تا با تلاوت آیاتی از قرآن عظیم الشان محفل ما را رسما آغاز بکنیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. با تشکر از جناب قاری صاحب از ماتم شهیدان که اینک به خون نشستند، گلهای سرخ پرپر رنگیز خون گرفتند. از جنبش دل ایران روز اثر ببینم، هرچند دیوی خونخوار راهی جنون گرفتند. باشد شعار یاران جانها فدای مردم، زین روز کین دلاور در خاک و خون فدانه. حال رشته صحبت را به دوست، یاور نزدیک و وفادار و دستیار شهید دکتر نجیب الله، شخصیت فرهنگی و شناخته شده کشور ما محترم خلیل رومان میسپاریم تا صحبت اساسی جلسه را ارائه بدارند. سلام علیکم دوستان بسیار محترم، هموطنان گرامی، سابقه داران حزب وطن، همکاران و یاران دکتر صاحب شهید، جوانان عزیز، درود خداوند به شما بود. در دم مردن فلاطون یک دو سه حرف، در دم مردن فلاطون یک دو حرفی گفته رفت: حیف دانا مردن و صد حیف نادان زیستن. جای خوشی و افتخار است که بار دیگر جوانان ما همت میکنند و مجلس را به یادبود شهید دکتر نجیب الله برگزار می نمایند. این تجلیل دومین تجلیل است که من میایم و سپاسگزاری میکنم از دعوتشان که مرا هم در شمار دوستان و همکاران زنده یاد دکتر نجیب الله یاد میکنند و دعوت میکنند تا صحبت‌های با اونا داشته باشم. من یک قرینه بسیار جالب بین اراده از این جوانان و اراده دکتر صاحب شهید میبینم و امروز میخوایم فقط و فقط بالای همین قرینه ها صحبت بکنم. در سه عرصه، یعنی آگاهی، مسئولیت پذیری و داشتن یک برنامه یا استراتژی. من فکر میکنم که این جوانانی که زحمت کشیدند و این تجلیل برای انداختند از یک آگاهی نمایندگی میکنند، آگاهی که دکتر نجیب الله هم داشت. در میان رهبران عدیده و متنوعی که در افغانستان ما در نهضت‌های چپ و راست میانه گذشته، این جوانان که اکثرشان شاید هم سنشان ایجاب نمیکنه که دکتر نجیب الله را زنده دیده باشند، عاشقانه از راه از او و از راه حزب از او تجلیل میکنند و سالگردهای از او را برگزار میکنند. این ناشی از یک آگاهی است و همچنان مسئولیت پذیری که مطالعه کردن شاید که دکتر نجیب الله به حیث یک شخص مسئول در تمام عرصه های زندگی شخصی و اجتماعی خود به حیث یک انسان آگاه و مسئول گام میگذاشت. آنچه راجع به استراتژیست بعداً صحبت میکنم. دوستان، انسان ها و مساوی اشرف مخلوقات می آیند. گاهی محیط، گاه خانواده، گاه جریان جنبش ها و نهضت ها از اونها انسان های بزرگ می سازند
و گاهی هم انسان‌هایی که ننگ تاریخ باشند. حزب دکتر نجیب الله و دکتر نجیب الله در یک مرحله از تاریخ جهان و افغانستان به وجود آمد که رسالت و مسئولیت تاریخی به دوش گرفت و تاریخ ساز شد. زنده یاد دکتر نجیب الله در شمار بسا مردان این خانواده یکی از این شخصیت ها بود. امروز حزب که دیگر ما داریم بالای استخوان‌های او شادی میکنیم و هر استخوانی را علم میکنیم و میگوییم حزب وطن هستیم، حزب دموکراتیک خلق هستیم و چپ هستیم و راست هستیم. به هر حال بخشی از سرمایه ملی ماست. مصالحه ملی که این حزب مطرح کرده بود و دکتر نجیب الله به حیث سخنگوی از او، حیث مبتکر از او، حیث پیاده کننده از او کار کرد، بخشی از سرمایه ملی ماست و بخشی از سرمایه جهانی است. دکتر نجیب الله چه کرد؟ 25 سال پیش سیاست این حزب، سیاست مصالحه ملی را اعلان کرد و دلیرانه اعلان کرد. راهی که کشف ناشده بود از یک موقعیتی که خود به حیث رئیس جمهور انتخاب شده بود. حالا انتخاب بگذاریم به یک قوس ناخونک که انتخابات ما انتخابات از رای لوی جرگه بود و امروز تجربه تاریخ نشان میده که انتخابات هایی که مستقیم هم هست آری از تهمت ها و اتهام ها و افتراها و احتمالاً تقلب ها و دستبازی ها نیست. اما به هر حال اون شرایط ایجاب کرد و ما حزب ما و دکتر نجیب الله تلاش کردن که سیستم انتخاباتی را در حزب و در جامعه اساس بگذارن و از رای لوی جرگه باعث رئیس جمهور انتخاب شدن. خب من نمیخوایم که بگم قانون اساسی ساختیم، نظام تفکیک قوا را به وجود آوردیم، غیر حزبی ساختیم، قضا را و سارنمالی را و ادارات دولتی را و اینا شما در کتاب ها و در اسناد مطالعه میکنید و فقط میخوایم سر همون 3 نقطه ای که داشتم توجه بکنم. امروز هر صدها محقق، هر سال صدها محقق و دانشمند، صدها کتاب، صدها مقاله، صدها سایت در مورد مصالحه و در مورد دموکراسی به وجود میاد، ولی در آن روز جستجوی این کارها بسیار بسیار مشکل بود. سوال ایجاد میکردیم و خود در جستجوی پاسخ به سوال به خانواده حزب خود به افکار جمعی مراجعه میکردیم. شاید نتوانم در فرصت اندکی که من دارم راجع به تمام ابعاد مصالحه ملی بحث کنم، اما تمرکزم بالای همان 3 نقطه است. دکتر نجیب الله با آگاهی از موقعیت کشور، ارزیابی رای طی شده به وسیله حزب دموکراتیک خلق افغانستان در حاکمیت و تحلیل این که در کجا قرار داریم و به کجا می رویم و چطور پارچه های ملت را متحد بسازیم، گام دلیرانه را پیش گذاشت و مصالحه ملی را اعلان کرد. او ذره ذره ایران را می دانست و ذره ذره برای طی کردن ایران پلان گذاری می کرد. و اما چرا مسئولیت پذیر بود؟ کسانها در تجربه تاریخ ما شما دیدیم که کسانی که برای چند ماه هم رئیس جمهور می شدن، برای چند سال هم می شدن، هی تلاششان ای بود و امروز هم شرایط در آله از ابهام قرار داره که گویا سعی به این میشه که عمر ریاست جمهوری ها ادامه داده شود. ولی دکتر نجیب الله از موضع ریاست جمهوری مسئولیت خود در قبال سرنوشت مردم و آینده تاریخ مطرح کرد و گفت که اگر مصالحه کامیاب میشه و تضمین داده میشه که مصالحه کامیاب میشه،
معاذر هستم که اگر جان من هم برای آبیاری کردن ریشه های این مصالحه ضرور باشد دریغ نمی کنم و حاضر هستم که جان فدا بسازم. بعد این مصالحه چه استراتژی داشت؟ دکتر نجیب الله هدف دورنمایی را بسیار خوب تشخیص کرده بود. وضعیت جامعه را میدانست، نیروهایی که خود داشت میدانست، نیروهایی که مساعد بود برای مصالحه میدانست، نیروهایی که نامساعد بود میدانست، مخالفین میدانست، دشمنان میدانست، موافق میدانست و منتقد میدانست و سعیش بری بود که هر کسی از یک موضوع به موضوع دیگر بیاید. دشمن تجدید شود، مخالف موافق شود، منتقد دوست شود، دوست متحد شود. او تمام اندازه‌گیری های راهی را که مصالحه ملی باید طی کرد درست و دقیق ارزیابی کرده بود. شاید دوستان زیاد در مورد مصالحه سخن‌هایی گفته باشند و نوشته باشند. اگر تکرار است مرافع بکنیم، مصالحه از نظر ما و از نظر دکتر نجیب الله 3 مرحله داشت که از آغاز ما در مرحله اولش قرار داشتیم و سپری کردیم و او عبارت بود از اعلان تسلیمی مخالفین. ما به تمام مخالفین دولت افغانستان اعلان کردیم که بیاین تسلیم شویم. بله، دولت بودیم، نظام داشتیم، قوای مسلح داشتیم، حزب داشتیم و خدا نیرو میگفتیم، اعلان تسلیمی کردیم، اما در جا نماندیم، حرکت کردیم. 1 سال 2 سال این دستاورد ما نتیجه داد. هزارها، شاید 90,000 1 لک نیروی مسلح تسلیم شد. اگر استراتژی نمی بود، اگر از شاخه به شاخه پریدن می بود، ما همین 90,000 به ضد تنظیم‌های دیگه استفاده می کردیم و جنگ ادامه می یافت. اما ما این کار نکردیم. ما تحلیل کردیم که راهی را که نشانی کردیم با تسلیمی نمیشه. تسلیمی درست است شد، اما کافی نیست. باید چی کنیم؟ مرحله دوم مطرح شد. بیاین حکومت ائتلافی جور میکنیم. ما 2 حکومت ائتلافی جور کردیم. بعد هم نتایجش تحلیل شد. 1 سال 2 سال حکومت‌های ائتلافی را سپری کردیم. خب شاید سوال کنیم که کلگی خو نامده بود. بله، کسایی که می آمد، کسایی که اراده داشت، حکومت ائتلافی را با اونا جور کردیم. اما تحلیل کردیم که باز هم راهی را که ما نشانی کردیم هنوز ازش فاصله داریم. در داخل، در خارج، در منطقه، در داخل حزب تمام تلاش‌ها را به خرج دادیم و تحلیل‌ها را به خرج دادیم که چگونه میتونیم گام بیشتر بگذاریم و چگونه میتونیم این گام مستحکم بسازیم. مرحله سوم بود، مرحله دشوار، مرحله بسیار که از خودگذری میخواست، یعنی گذشتن از رهبری دولت، گذشتن از ریاست جمهوری. و چه قیمتی؟ به قیمت تأمین سال. ما اعلان کردیم که بدون هیچ شرطی برای خود و برای حزب خود از قدرت میگذاریم. اما انصاف باید بتین که امنیت مردم تضمین شود. انصاف باید بتین که در کابل دیگه جویای خون و در افغانستان جویای خون جاری نشود. انصاف باید بتین که دیگه بهتر از ما شرایط زندگی برای مردم آماده شود و تضمین بتین. این تضمین از بین الملل خواسته. شما دیدین که خب همیشه همه بردند آرزو در خاک، خاک دیگر چی آرزو دارد. آرزوها همیشه کامیاب نمیشه، ولی اراده چنین بود. مصالحه این زمین راه ها و کوره ها طی طریق کرد. سرانجام شما خبر دارین که چی شد. گاه آرزوها و نیمرا میمانند، اما نیت مهم است.
ما خواستیم دو سوال روشن بسازیم که او دو سوال امروز هم در برابر مصالحه‌گران با تمام مبرمیتش مطرح است. آیا مصالحه بین حکومت و مخالفین دولت است یا آیا مصالحه یک مصالحه ملی است؟ ما بخش دوم یعنی سوال مصالحه ملی را ایجاد کردیم. ما می‌خواستیم که جامعه تقسیم شده افغانستان دوباره متحد شود و بنابراین آشتی و مصالحه بین حکومت و مخالفان دولت چیزی به دست ما نخواهد داد الا یک صلح شکننده، یک امنیت شکننده که باز اگر بر عمو بستر مصالحه ملی حرکت نکنیم بار دیگر از یک جای دیگه، از یک یخندگی سر خواهد زد و خطرات ایجاد خواهد کرد. ما مصالحه ملی را مطرح کردیم، مصالحه‌ای که اجزای پارچه پارچه شده تقسیم شده افغانستان با هم آشتی بکنند. این ضرورت آیا امروز مطرح نیست؟ به مراتب بیشتر مطرح است. جامعه ما اگر دیروز به تنظیم‌ها و دولت و هواداران دولت و مخالفان دولت تقسیم شده بود، امروز به گرد زبان، به گرد قوم، به گرد خیش، به گرد سمت، به گرد تنظیم، به گرد کشور خارجی، به گرد مؤسسه استخباراتی تقسیم شده بود. فاجعه بارتر است دیروز هستیم. اینها را هم بگذاریم. به گرد فقر و به گرد غنی، به گرد جغرافیایی دور و نزدیک تقسیم شده. به حد جامعه ما شکننده است، به حد این جامعه تقسیم شده و بنابراین ضرورت مصالحه ملی به مثابه هر مولکول های هوایی است که امروز و همین لحظه ما و شما تنفس می‌کنیم. ما دو تعریف دادیم، از تعریف و هدف خود از مصالحه معین کردیم. تعریف بسیار ساده، یک جا شدن جامعه تقسیم شده افغانستان و منظور ساختن یک آینده مشترک. هدف ما چه بود؟ آنچه که باید به اینمی برسیم، باید برسیم به وقتی به جایی که این جامعه تقسیم شده متحد شد. خب اینا شعارها نبودن، برای هر کدامش طرز العمل‌های معین و راهکارهای معین هم دکتر نجیب الله، هم حزب وطن و هم هوادارها و دوستای از او داشت. ببینید که دکتر نجیب الله هدف خود بسیار خوب میشناخت، ذره ذره از او ارزیابی کرده بود. هدف ما یک جا کردن جامعه تقسیم شده و شیوه هایی که به او میرسیم طرز العمل هایی بود در عرصه نظامی، در عرصه سیاسی، در عرصه فرهنگی، در عرصه اقتصاد، در عرصه منطقه و در عرصه ساحه بین‌المللی ما او را روی دست گرفته بودیم. شما از او آگاهی دارید. مگر میشه که گفت که والصلح خیر و بر از او هیچ کاری انجام نداد؟ مگر میشه که گفت که انما المؤمنون اقتتلوا بینهما فصله بینهما و هیچ کاری برش انجام نداد؟ نه خیر، نمیشه. باید بر از این راهکار ایجاد کرد و دکتر نجیب الله راهکار را ایجاد کرده بود و هر 2 سال بعد، 1 سال بعد از یک مرحله و مرحله دیگر گذار میکرد. امروز 10 سال است ما مصالحه میگیم و 10 گام حرکت نکردیم. با این امکاناتی هم که داریم، وقت امکانات ما بسیار بسیار محدود بود. شما میدانید که ما طرفای مصالحه را درست و دقیق تشخیص کرده بودیم و هر آن بالایشان صدا میکردیم. به یادتان میاد قماندانان داخلی کجا هستید؟ تنظیم های میانه رو کجا هستید؟ تندروها کجا هستید؟ طرفداران شاه سابق کجا هستید؟ اهل قلم کجا هستید؟ فرهنگی ها کجا هستید؟ مردمایی که در بیروکراسی افغانستان، در تکنوکراسی افغانستان در گذشته بودین و حال در غرب هستید، در کجا هستید؟
400-500 نامه شخصی دکتر نجیب الله نوشته شد و اینا روان شد. نرود میخ آهنین در سنگ، جو و فضا و شرایط طوری بود که ما هیچ صدایی از جانب مقابل نمیشنیم. به هر حال ما جهات بین‌المللی مصالحه را در نظر داشتیم، ما جهات منطقوی مصالحه را در نظر داشتیم، ما کنفرانس های منطقوی را درست طرح کرده بودیم، به اصطلاح امروز دیزاین کرده بودیم و کنفرانس بین‌المللی را طرح و دیزاین کرده بودیم. تجربه حزب ما، تجربه شادروان نجیب الله و تجربه اعضای سابق حزب وطن برای مصالحه امروز هم ضروری است. وقتی ما میگیم مسئولیت ملی داریم به معنای این نیست که در دوران دکتر نجیب الله مسئولیت ملی داشتیم و امروز نداریم. اما آیا کسی از این تجربه ها استفاده می کند؟ دوستان محترم، با اینکه افکار و اندیشه ها همیشه خوب هستند، رجل سیاسی با همت و دلیر میخواد که این را پیاده بکنه. با اینکه آرزوها همیشه نیک می باشند ولی گاهی بنابر علت، بنابر در مواجهه با مانع کامیاب نمیشن. این به معنای نادرستی او را و معنای کوتاهی او را نیست. ما هیچ آرزو نداریم و از شما هم تقاضا میکنم باعث یک انکار دکتر سید نجیب الله که هیچ آرزو نداشته باشه که این شخصیت جنبه قدسی و جنبه آسمانی بدهید. دکتر نجیب الله یک شخص بود مانند همه ما، یک انسان بود مانند همه ما، ولی انسان والا، انسان برگزیده، انسانی که خصائل نیک خود تقویه کرده بود، ولی مانند همه ما کمبودها داشت. ما نمیخواهیم که جنبه لاهوتی بدیم به دکتر نجیب الله، بت بسازیم و صنم بسازیم. نه خیر، این شمعه از اندیشه های از او را که من خدمتتان یاد کردم خود کافی است که نجیب الله را برای سالها و برای قرنها در خاطره ها و در اذهان مردم آگاه افغانستان و جهان زنده بدارد. ما باز هم حاضریم با آگاهی از راه دشوار مصالحه و احساس مسئولیت در برابر مردم تجربه ها و دانش و خرد خود را در اختیار مردم خویش بگذاریم. سالگرد نجیب الله یادبود گوشت و پوست و وزن او نیست. نجیب الله دیگر به یک خانواده، به یک قوم، به یک حزب، به یک شخص، به یک تنظیم تعلق ندارد. او سرمایه مردم افغانستان بود و سرمایه مردم افغانستان خواهد بود. تشکر. با سپاس فراوان از محترم خلیل رومان، د شهید نجیب الله غږ. زه نجیب یم افغان او مسلمان یم، خو د هر څه نه لوړ زه پاک انسان یم. انسانیت زما مکتب دی، محبت زما پیغام، ورورولي سره جوړه یم، د یووالي په ارمان یم. سوله غواړم دې وطن کې خو تلپاتې او سوچه، سوله غواړم دې وطن کې خو تلپاتې او سوچه، د ملي مصالحې قهرمان د دې دوران یم. پر وطن باندې مین یم، هر افغان راته ګران دی. پښتون نه یم، تاجک نه یم، سپېڅلی یو افغان یم. د دې ملک نه ډاړه مارو، د دې ملک نه ډاړه مارو، هر څه خرڅ که پردي ته، خو د زول باختر ناموس د ګنجونو پاسبان یم. روح مې ناز دی په لوړ څوکو، روح مې ناز دی په لوړ څوکو، په قبرونو نه ځایېږم، د خپل وجود په لټونه دې وطن کې سرګردان یم. ژوندی یم د خپل خلکو په زړونو کې تلپاتې، نجیب ومه
نجیب یمه زه د سولې په ارمان یم. از جانب برادر شهید دکتر نجیب الله محترم روشان احمدزی پیام عنوانی اجلاس کنونی ما مواصلت ورزیده که حال از محترم امید وطنیار تقاضا میکنیم تا متن پیام ایشان را قرائت نمایند. د شهید ډاکټر نجیب الله د کشر ورور محترم روشان احمدزی پیام د ډاکټر نجیب الله د شهادت د 14مې کلیزې په مناسبت د لوی خدای په نامه د تلپاتې ډاکټر نجیب الله د شهادت د 14مې کلیزې په مناسبت ټولو ورونو ته د خپلې نیکې هیلې وړاندې کوم. تر هر څه دمخه د دې درانده سیمینار د نوښتګرو او ګډونوالو ته چې په دې غونډه کې د ګډون نیکمرغۍ لري د زړه له کومې درناوی وړاندې کوم. زه د ډاکټر صاحب د کشر ورور په حیث ستاسو ټولو څخه یوه نړۍ مننه کوم چې دلته راغلي یاست او د تاریخ دا توره ورځ سره یو ځای لمانځئ. کاش چې هغه اوس ستاسو په منځ کې ناست وای او ستاسو ټولې دا هڅې یا زیارونه یې په خپلو سترګو ولیدلی وای. زه د هغه د ورور په حیث نه بلکې د یو افغان په حیث د ستر انسان ملګری او زموږ د تاریخ وتلی شخصیت ډاکټر نجیب الله مقام ته د درناوی او حق پیژندنې سر ټیټوم. ډاکټر نجیب الله یو صوبودي شخصیت و، هماغومره چې صمیمي خوشبرخورده او زړهسوندی و، هماغومره هم قاطع او مدبر، هغومره چې د سټیج د سروتلی ویاند په حیث و، هماغومره هم ښه تکړه مرکچي او د ولس په ژبه خبرو اترو له عالي استعداد څخه برخمن و. هغومره چې په نظامي برخه کې ښه قمندان و، هماغومره هم د سیاست په ډګر کې بریالی و. دی وشو کولی له لوړو او ژورو نه زده کړي او د ناخوالو په مخ کې نوښتګر واوسي. دی ښه دولتمدار، زړور او خوشبین سړی و. په ډېر سختو حالاتو کې ناامیدي او افسردګۍ ته لاره نه ورکوله. ډاکټر نجیب الله د خپلې ټولنې او د کورنیو او نړیوالو بهیرونو پوره او ژور تحلیل درلود. هغه وړاندوینې چې ډاکټر صاحب نجیب الله کړې وې ټولې راوختلې. دی د ملي پخلاینې ستر نوښتګر و. که د باندنیو استخباراتو لخوا پرې توباني له شانه پرې جفاکارانه وارونه نه وای شوی، اوس به د هېواد او د منطقې څیره بله وه. دی د وطن یا کفن ناره چې د شوروي اتحاد د قوتونو تر وتلو وروسته یې د مستقلانه دفاع د انقلابي سرپورته کولو په خاطر د آریانا په سلولاره کې کړې وه او د وطن ګوند شاه زلمو په هغې ورځې بیا د تورې ارتجاع، ترور او باندني مداخلې پر ضد خپل هوډ تازه کړ. د دې نه نه هېرېدونکی نوښت و چې هم یې په نظامي او هم یې په ولسي برګڼو کې د پر ځان باور او ملي غرور احساس وغوړاوه. د جلال آباد په سترې تاریخي جګړې کې برای دا روحیه نوره هم پیاوړې کړه او صادر شوي جګړه ماران او د دې جګړې پلانونکي او هڅونکي مختورن او ناهیلي کړل. د دې شهادت د ټولو هغو قوتونو مشترکه دسیسه وه کومو چې د طالبانو پر راوستو کې لاسونه سره یو کړي وو. د ډاکټر نجیب الله د شخصیت په هکله دا ویل بس دی چې نن په هېواد کې هر څوک وای نجیب وای نجیب وایي. البته کله چې نجیب وایو دی د دې له ګوند نه بیل نه سیړو. نجیب د وطن ګوند د مشر په توګه په خلکو کې ډېر درنښت لري. کله چې خلک نجیب وایي د وطن ګوند مفهوم تر شا پورته کېږي. زموږ ګوند له هېواد نه د دفاع او د امنیت د ساتلو
د هلو ځلو په ترڅنګ هیڅکله د خلکو د هوساینې خوړه او څښاک پوهنې او روزنې روغتیا او د قانونیت د پیاده کولو نه ډډه نه ده کړې. زموږ خلک دا نه هیروي او دا ډاکټر نجیب الله و چې د ژوند په ډیرو سختو کلونو کې چې دودیز بین المللي دوستانو هم له مخالفینو سره ګوتې خوږې کړې وې د هغه مشري په غاړه درلودله. زه د هغه د کورنۍ په نمایندګۍ په زغرده وایم که په عاجله توګه د خطیر حالت ته پاملرنه ونه شي نو دغه آخرنۍ فرصتونه به هم له لاسه ورکړو او پښیماني به بیا ګټه ونه لري. راځئ د ډاکټر نجیب الله د شهادت په همدې 14مې کلیزه کې د دې په ویاړ د وطن ګوند د سوچه ارمانونو او د افغانستان د غمزپلي ولس او ویرجنې ټولنې د رنځونو په خاطر له همدغه ځای نه یوه آواز د وطن یا کفن د نارې په شان د یوې موټې ګوند چغه پورته کړو او ثابته کړو چې له ارمانونو ډک د افغانستان د وطن ګوند د هیواد او خلکو ګډو ته شا نه ګرځوي. راپورته شئ، تاسې په وطن کې ځای لرئ، خلک در سره ولاړ دي، ډاکټر نجیب نه مري، دی د هر افغان په زړه کې ژوندی دی. کلونه او پیړۍ به تیري مګر د دې نوم او د دې خاطره به تل پاتې وي. ومن الله توفیق. په درنښت روشان احمدزی. تشکر از محترم امید وطنیار. از بحر وطن کفن بطن کرد، از بحر وطن کفن بطن کرد، مردانه به جا رسم کهن کرد، سر داد و ز سنگر بلندش ثابت به جهان حب وطن کرد. حال از جوان برومند و توانا، جوانی که با سرسپردگی در راه نشر و اشاعه اندیشه های شهید نجیب الله در شرایط دشوار در شهر کابل نشریه را به نام وطن یا کفن از سال 1382 به نشر سپردند و با ایثار و از خودگذری در راه تحقق آرمان‌های دکتر نجیب الله آماده است. فرزند یکی از شهدای گلگون کفن کشور ما شهید سنگین از محترم رفیق محترم که خوش دارن که رفیق بگویمشان، از رفیق محترم آریان خیبر منشی کمیته مرکزی سازمان دموکراتیک جوانان افغانستان تقاضا می نمایم تا رشته صحبت را به دست بگیرد. بسم الله الرحمن الرحیم. پیام سازمان دموکراتیک جوانان افغانستان به مناسبت 16 سال روز حماسه شکوهمند و جاودان شهادت دکتر نجیب الله رئیس جمهور قهرمان افغانستان. رزمندگان قهرمان سازمان دموکراتیک جوانان افغانستان، اعضای صلح شور حزب وطن، رفقا و دوستان، امروز 5 میزان مصادف است با 16 سال روز حماسه شکوهمند شهادت رهبر فقیدمان شهید دکتر نجیب الله. درست در چنین یک روز سیاهان بدسرشت او را به جرم عشق و میهن و مردمش در یک ظلمت سیاه شبانگاهی منصوروار و پایدار بردند و شنیدترین جنایت تاریخی را با خط سیاه در اوراق تاریخ افغانستان به نام خود رقم زدند و شرم ابدی را نصیب خود ساختند. آره، زمانی که از دکتر نجیب الله یاد میکنیم بر حق در مقابل چشمانمان سیماهای درخشان از بهترین فرزندان خانواده بزرگ سیاسیمان مجسم میگردد. چهره‌های تابناک که به خاطر امر بزرگ ایثار جانهای شیرینشان را ایثار کردند. این ایثارگران قهرمان وابسته به خون از شهید نور محمد ترکی منشی عمومی کمیته مرکزی حزب دموکراتیک خلق افغانستان گرفته تا به شهید استاد میر اکبر خیبر، رفیق عمر شهید قهرمان قیام نظامی 7 ثور، شهید ستر جنرال غلام فاروق یعقوبی وزیر امنیت دولتی جمهوری افغانستان، رفیق شهید عبدالکریم شادان قاضی القضات جمهوری افغانستان، شهید محبوب سنگر منشی کمیته حزبی ولایت کنر،
شهید دگر جنرال بارگزای توتاخیل قماندان قلوردی نمبر 1، شهید دگر جنرال جلال رزمنده معاون قهرمان وزارت امنیت دولتی، شهید تورن جنرال عبدالواقی رئیس عمومی اداره 5، شهید تورن جنرال شهباز احمدزی معاون عمومی قماندانی عمومی گارد ملی، شهید برید جنرال احمدالدین قماندان قلوردی مرکز، شهید برید جنرال عظیم نهرینوال، شهید محمد انور حاصل والی پکتیا، شهید بهرام والی ننگرهار، شهید الیاس والی تخار، شهید برید جنرال غندی خان قماندان سارنده خوست، شهید رفیق لاجوار، شهید فیض محمد وزیر امور سرحدات، شهید قدرت الله استحکامچی قهرمان، شهید برید جنرال غلام سخی جویا امیر سیاسی غند 101 محافظ امنیت دولتی، رفیق شهید برید جنرال بسم الله خیبر رئیس عمومی ثبت احوال نفوس وزارت امور داخله، شهید تورن جنرال غلام مصطفی پیلوت افسانه‌ای و قهرمان جمهوری افغانستان، رفیق شهید برید جنرال مختارگل قهرمان جمهوری افغانستان، رفیق شهید تورن جنرال احمد علی قماندان فرقه 25 خوست، رفیق شهید برید جنرال احمدزی رئیس عمومی محافظت و امنیت، شهید احمد جان پهلوان ولسوال پنشیر، رفیق عارف خوانی وردک، رفیق شهید فاضله، رفیق نظیف اعضای سازمان دموکراتیک جوانان افغانستان و هزاران هزار انسان با شرف المرزبون که به خاطر تحقق آرمان‌های والا، اهداف سترگ و عقاید شکوهمند سینه‌های پولادینشان را سپر ننگ شکست‌ها ساختند و به خاطر تحقق آرمان‌های پاک انقلاب وطن یا کفن گویان از بزرگترین نعمت خداوندی یعنی زندگی خود گذاشتند سر تعظیم فرود می‌آوریم. گنبدها و لوای خاکالود و مقبره‌های غریبانه این مردان راستین کوره‌رای خورشید و آفتاب خود مؤید آن از کین را مردان دلیر سرزمینمان با چین نجابت برای با شرف زیستن و به خاطر حمایت از مفاهیم عالی آزادی و انسانیت در جاده ناهموار پیکار و مبارزه با ضد استکبار و استبداد رزمیدند. قربانگاه پیکار بیامان به خاطر آزادی و تحقق آرمان بزرگ حب الوطن مل ایمان با خون ارغوانی این فرزندان دلیر سرزمینمان رنگ است. البته نقش این مردان جسور و بیباک در روند تکامل اندیشه‌های سیاسی رهگشایانه و باورشکنانه در جامعه افغانی که منتج به در هم شکستن مرزهای اعتقادات